So this study is about the idea of sin and temptation. در واقع کلاس امروز ما و درس امروز ما در مورد ایده گناه و منبع وسوسه شدن. So we're going to look at what sin is. می‌ریم که این نگاهی داشته باشیم که اصلا گناه چیه. And we're going to look at how we are tempted to sin. و می‌ریم که یک نگاهی بکنیم که اصلا ما به چه نحوی وسوسه میشیم. So let's begin by looking at what sin is. بیاین شروع کنیم با نگاهی به خود گناه و در واقع ببینیم که اصلا گناه چیه. And there are several different definitions of sin in the Bible. در واقع در کتاب مقدس تعریف‌های مختلفی از گناه وجود داره، تعریف‌های مختلف زیادی وجود داره. So let's start looking in the first letter of John, chapter 3. می‌بینیم که اول یه نگاهی داشته باشیم به نامه اول یوحنا باب 3. So chapter 3 and verse 4. خب من براتون میخونمش. نامه اول یوحنا باب 3 آیه 4. هر کس در گناه زندگی میکند برخلاف شریعت عمل میکند. گناه به واقع مخالفت با شریعت است. آمین. Amen. So that's telling us that God has principles of right and wrong. خب این آیه داره به ما میگه که خدا در واقع یک ارکان درستی و بدی یا خوبی یا نیکی برای خود، یک معیارهای خوبی و بدی برای خودش داره. Effectively those make a law for us. و در واقع این رو در قالب یک قانون برای ما گذاشته. And if we break that law by doing something that's wrong, that is sin. و اگر ما این قانون رو با انجام دادن یک چیز اشتباه یا یک کار غلط بشکنیم، مرتکب گناه شدیم. So that's the simplest definition of what sin is. خب این یک تعریف ساده از گناهه. But if we go to the letter of Jacob, James, we can see that there's another aspect to it as well. اگر به نامه یعقوب بریم، خب اونجا هم تعریفی مختلف از این گناه وجود داره. So it's James chapter 4 and verse 17. Jacob Baba Chahar Ay Hizda. I'm looking for that. So Jacob Baba Chahar Ay Hizda. 17. خب براتون آیه 17 از باب 4 یعقوب رو میخونم. بنابراین هر که بداند چه کاری درست است و آن را انجام ندهد گناه کرده است. آمین. So what that tells us is that sin isn't just doing things that are wrong, it's not doing things that are right. این در واقع داره به وضوح به ما میگه که خب گناه فقط این نیست که شما یک کار غلطی رو بیاین انجام بدید. حتی اگر بدونید که یک کاری درسته و اون رو انجام ندید به طور عمد، باز هم گناه کرد. So you can commit sin by doing nothing at all. خب شما حتی میتونید با انجام دادن هیچ چیزی هم گناه کنید وقتی که میدونید یک چیزی درسته ولی اون رو انجام نمیدید و بیخیالش. That's if there is something that you should be doing and you're not doing it. و اگر اونجا یک چیزی که شما موظفی انجام بدی و میدونی که درسته باید انجام بدی، وقتی اون رو انجام نمیدی و از اون سر باز میزنی و بیخیالی طی میکنی، در واقع مرتکب گناه میشی. And there's yet another definition in the letter to the Romans. در واقع یک تعریف مختلف دیگه هم از گناه وجود داره که در نامه رومیان هستش. So this is Romans chapter 14 and verse 23.
آیه 23 از رومیان باب 14 رو براتون میخونم. اما کسی که درباره خوردن خوراکی دچار تردید است اگر آن را بخورد محکوم می شود، زیرا با ایمان نخورده است و آنچه از ایمان نباشد گناه است. آمین. So that's defining sin as something that isn't a consequence of faith. خب داره در واقع اینجا گناه رو تعبیر میکنه به عنوان عقوبت بی ایمانی. So if your understanding of God and of what God requires of you, if you can't match your behavior to that, then that's sin. خب اگر شما خدای خودتون میشناسید و میدونید خدای خودتون نیازمند چه چیزی از شما و از شما چه چیزی رو توقع داره و بیاین اون رو انجام ندید، شما گناه کرد. And here, rather interestingly, Paul is talking about eating food. و در واقع اینجا پولس رسول مثالی در مورد غذا رو زده و اومده از غذا استفاده کرده. So there are no real restrictions on what a Christian can eat or shouldn't eat. As long as it's healthy, you can eat it. در واقع بیاد داشته باشید که هیچ دستورالعمل مسیحیتی وجود نداره که بگه کدوم غذا رو باید بخورید و کدوم غذا رو نخورید. شما هر غذایی رو تا موقعی که غذای سالم و سلامتیه میتونید بخورید. But there were some people in the church in Rome who believed that the certain meats were forbidden. خب در واقع در اون زمان کسانی بودن در کلیساهای تازه تأسیس شده که معتقد بودن که برخی از گوشت‌ها حرام هستند و حالا خوردن اونها جایز نیست و نباید اونها رو خورد. Mostly, I think those would be Christians who had been brought up as Jews. در واقع به نظر من بعضی از اون مسیحیایی بودن که اینها خب با یهودی‌ها در ارتباط بودن و قبلا یهودی بودن و بعداً که مسیحی شدن هنوز اون عقاید یهودی بودن خودشون رو داشت. So all their life they had not eaten pig meat, for example. و خب برای مثال اونها تمام زندگیشون رو می اومدن گوشت خوک رو نمیخوردن. Paul says if you believe that it is wrong to eat that, then you shouldn't eat it. پولس به وضوح داره به اینها میگه که اگر باور دارید به ایمان قلبتون بهتون میگه که خوردن این اشتباهه، خب نباید بخوریدش. But the point he's making is that if you can't eat it and if you can't do something and give thanks to God, then you shouldn't do it. ولی خب نکته اصلی که بهش اشاره داره اینه که اگر شما چیزی رو که هست و نمیتونید بخورید و فکر میکنید که خوردنش درستش و بعد از خوردنش نمیاین حالا خدا رو تشکر کنید، اصلا خب نخورینش بهتره. So that's the first point. We've seen what sin is. Sin is breaking the law of God. خب این اول نکته بود که بهش اشاره کردیم. در کل گناه میاد باعث شکستن اون قانون و اون معیارهای خدا میشه که از ما توقع داره. And we already know that we are all sinners. We all commit sin. و ما در حال حاضر میدونیم خب همه ما گناهکاریم. So let's look in Romans again, just to remind ourselves about this. Romans chapter 5 and verse 12. بگی نگاه دیگه به همین رومیان بندازیم، باب 5 آیه 12. پس همان گونه که گناه به واسطه یک انسان وارد جهان شد و به واسطه گناه مرگ آمد و بدین انسان مرگ دامنگیر همه آدمیان گردید، از آنجا که همه گناه کردند. آمین. So that reminds us, first of all, that everyone has committed sin. قبل از همه چی داره به ما یادآور میشه که همه گناهکارن و همه قابلیت انجام گناه دارن.
And it also reminds us that sin is the first part of a process that ends in death. و همینطور داره به ما یادآور میشه که گناه اولین قسمتیه که باعث شروع مرگ شده در این دنیا. So the question then is, what makes us commit sin? خب سوال حالا اینه که چه چیزی دقیقا باعث میشه که ما بیایم گناه کنیم؟ And we all know that we quite often want to do something that's wrong. ما هممون میدونیم بعض وقتا خب یه کارهایی میخوایم انجام بدیم که میل به اون رو داریم که میدونیم اشتباهه ولی بازم اون رو انجام میدیم. And the Bible calls that temptation. کتاب مقدس اون رو به عنوان وسوسه تعریف میکنه. And the point about where that comes from is that it comes from inside us. It's our own minds that tempt us to sin. نکته مهم اینه که اصلا این وسوسه از کجا میاد و این مهمه که بدونیم که از خود ذهن درونی ما میاد که باعث میشه ما گناهی انجام. And the process is explained for us in the letter of James. و در واقع این پروسه انجام گناه و به ثمر رسیدن گناه در نامه یعقوب برای ما داره توضیح میده. So James chapter 1 and verses 13 to 15. James chapter 1. Hold on. James chapter 1. Yeah. Chapter 1. What verses, brother? Verses 13 to 15. آیه های 13 تا 15 اول یعقوب براتون بخونم. باب 1 یعقوب. هیچ کس چون وسوسه می شود نگوید خداست که مرا وسوسه می کنه. زیرا خدا با هیچ بدی وسوسه نمی شود و کسی را نیز وسوسه نمی کند. هنگامی که کسی وسوسه می شود هوای نفس خود اوست که او را می فریبد و به دام می افکند. هوای نفس که آبستن شود گناه می زاید و گناه نیست چون به ثمر رسد مرگ به بار می آورد. آمین. So that's giving us a process. می‌بینید که به وضوح داره اون پروسه انجام گناه و به ثمر رسوندن گناه از اول تا انتها توضیح میده. So it starts off saying, don't blame it on God. God doesn't tempt you. داره به اینجا شروع میکنه که داره میگه خب خدا رو سرزنش نکنید به خاطر اون و خدا نیست که به شما داره شما رو وسوسه میکنه. این خود ذهن شماست که داره این کارو میکنه. But it says you're tempted by your own desires. و داره میگه شما توسط امیال درونی خودتون هست که دارید وسوسه میشید برای انجام گناه. So you see something or you hear about something and you want it. خب امکان داری یک چیزی رو ببینی یا یک چیزی رو بشنوی و اون امیال درونی بگه که این رو میخوای و امکان داره که اون انجام بدی. And it's this nice word nafs. It's describing the evil impulses of your mind that lead you on towards sin. و اگر دقت کنید به کلمه زیبایی به عنوان نفس اشاره کرده و داره میگه که این هوای نفس خودتونه که شما رو به سمت انجام گناه هدایت میکنه. So it says that you have an intention from your mind to commit sin and then you commit it and then that brings death. و به طور کلی داره میگه که شما از طرف خود ذهن و اون هوای نفس خودتون وسوسه میشید و این وسوسه شدن شما رو یعنی همون طرفی از ذهنتون میاد شما رو به سمت انجام گناه هدایت میکنه و گناه رو وقتی انجام میدید اون گناه عقوبتش مرگه. There's a picture that we also get in the first letter of John, 1 John. در واقع یک ارائه دیگه ای از همین
تعریف گناه وجود داره که در نامه اول یوحناست. So it's 1 John chapter 2 and verse 16. آیه 16 رو براتون میخونم. زیرا هرچه در دنیاست، یعنی هوای نفس، هوسهای چشم و غرور مال و مقام، نه از پدر بلکه از دنیاست. آمین. No. So it's three things that lead us to temptation. First of all, there's what we have in our mind that makes us want things. خب در واقع سه چیز عمده وجود داره که ما رو به سمت گناه هدایت میکنه. اولیش اینی که اون چیزی که به ذهن ما میاد و ما خودمون اون ذهن ما رو وسوسه میکنه و ما رو به سمت اون هدایت میکنه. So things like hunger or thirst or all those kind of desires inside us. That's one of them. در واقع خب به طور کلی این امیال ماست. حالا امیالی که مثل وقتی که گرسنه‌ایم نیاز داریم یه غذا رو بخوریم، وقتی که حالا برای مثال نیاز به چیزهای مادی داریم مجبوریم بیایم و حالا اون میل ما به ما میگه، ذهن ما میگه که تو باید بری این کار رو انجام بدی تا به اون چیز برسی. The second thing is the things we see. So we look at something, we see, oh, I like that. و همینطور داره اشاره میکنه که حتی اون چیزهایی که ما میبینیم هم امکان داره باعث وسوسه ما بشه. And the third thing is our pride. We think, oh, if I had that, that would make me look much more important or look much better. و چیز سومی که باعث این وسوسه شدن میشه اون فکر درونی خودمونه که میایم فکر میکنیم، میگیم خب اگر من این چیز رو داشته باشم این باعث میشه که من از دیگران خیلی جلوتر بیفتم و با دیگران متفاوت باشم و جایگاه بالاتر داشته باشم. And John says that's everything that leads us on to commit sin. و یوحنا داره به وضوح میگه که این همه اون چیزایی که ما رو به سمت انجام گناه هدایت و رهبری میکنه. It's everything that is in the world. در واقع هر چیزی که در این دنیا وجود داره. So there's a difference between the world and the things of God. آره. He's talking about the difference between, John uses this idea of the world to mean the things that aren't from God. These are the things that are from the world. و در واقع یوحنا داره تو این باب اشاره میکنه به چیزهای دنیوی که وجود داره که باعث وسوسه شدن ما میشه که از خود دنیا هست، از طرف خدا نیست. So what this is all telling us is that the desire to commit sin comes from inside our minds. تمام این چیزها دارن به ما میگن که تمام این وسوسه شدنه از خود ذهن ما تراوش پیدا میکنه و ساخته خود ذهن ماست. We'll look at one more passage that says that, and that's in the Gospel of Mark. بیایم به یک پاساژ دیگه در مورد انجام گناه و وسوسه شدن در انجیل لوقا نگاهی بندازیم. مرقس، در انجیل مرقس. So it's the Gospel of Mark, chapter 7. خب انجیل مرقس باب 7. And it's verses 20 to 23. آیه های 22 و 23 رو براتون میخونم. 20 to 23. 20 to 23. آیه های 20 تا 23. او ادامه داد: آنچه از درون آدمی بیرون می آید آن است که او را نجس می سازد. زیرا این هاست آنچه از درون و دل انسان بیرون می آید: افکار پلید، بی‌عفتی، دزدی، قتل، زنا، طمع، بدخواهی، حیله‌گری، هرزگی، حسادت، تهمت، تکبر، حماقت. این بدی ها همه از درون سرچشمه میگیرد و آدمی را نجس میسازد. آمین. So that's Jesus. He's telling us that all the wicked thoughts we have come from inside, from our own minds.
اینجا عیسی است که داره میگه تمام اون چیزهای بدی و پلیدی رو که ما حس میکنیم و به سمت ما میاد در واقع از درون ما نشأت میگیره، از ساخته دست ذهن و نفس ماست. So in the Bible, it talks about two kinds of thinking. It talks about the thoughts of our mind, those are our sort of public thoughts, and it talks about the thoughts of our heart, which are our private thoughts. در واقع در کتاب مقدس اومده دسته‌بندی کرده این حالا احساسات یا اون میشه گفت اون میل های درونی ما رو به دو دسته، یک دسته که از ذهن ما تراوش پیدا میکنه و یک دسته که از قلب ما نشأت میگیره. And here it's talking about our private thoughts, saying our private thoughts lead to, and then a great long list of sinful things. و در واقع اینجا داره در مورد یک حالا افکار یا امیال خصوصی و شخصی ما صحبت میکنه که میگه اینها باعث میشه که ما رو به سمت گناه هدایت کنه، که یک لیست بلندی هم در واقع داده که گفته مثل دزدی، قتل، زنا، بی‌عفتی، طمع، بدخواهی، حیله‌گری، هرزه‌گری. And then he ends up by saying all these evil things come out from inside us. و در آخر با آیه آخری که خونده شد داره میگه تمام این چیزهای پلید شیطانی همش از درون ما سرچشمه میگیره. So what about the idea of the devil then? خب بیایم یه نگاهی بکنیم به اون ایده ابلیس. اصلا ابلیس چیه؟ اون ایده ابلیس که وجود داره واقعا چیه؟ Now, it's important to realize that in the Bible there are two different ideas, Iblis and Shaitan, and they're not quite the same. خیلی مهمه که بدونید در کتاب مقدس دو چیز به عنوان حالا این شیطان و ابلیس وجود داره و این دوتا در واقع یکی نیستن و با هم تفاوت‌هایی رو دارن. از نظر کتاب مقدس اینا دقیقاً دو شیطان و ابلیس. We're going to look now at Iblis, we'll look at Shaitan later on. الان میریم یه نگاهی بندازیم به خود ماهیت ابلیس و در بعد همین نگاهی میندازیم به شیطان. So in the Bible, the devil is the thing that tempts us to sin. در کتاب مقدس ابلیس چیزی یا موجودی یا ماهیتیه که ما رو وسوسه میکنه تا به گناه بیفتیم. So for example, if you look in Matthew chapter 4 and verse 1, you can see about Jesus being tempted. برای مثال اگر به متی باب 4 آیه 1 نگاه کنید میبینید که حتی عیسی هم وسوسه داشت میشد در اینجا. Shall I read it, Bob? Yes, please. عیسی در بوته آزمایش آنگاه روح عیسی را به بیابان هدایت کرد تا ابلیس وسوسه اش کند. آمین. So the point there is that Jesus is led into the places where no one lives so that he can experience temptation. خب نکته که اینجا داره بهش اشاره میکنه اینه که عیسی به سمت حالا اون بیابونی که در اطراف اون شهری که وجود داشته هدایت میشه تا به اونجا بره تا در یک آزمایشی قرار بگیره که قرار بده در اونجا وسوسه بشه. It's interesting because he is actually led into the desert by the Spirit of God. جالبه به خاطر اینکه این عیسی توسط اون روح خدا اومد هدایت شد به اون صحرایی که معین شده بود که باید میرفت تا اونجا و مورد آزمایش یا وسوسه قرار بگیره. And he's going to be tempted by the devil. و قرار بود که در اون صحرا بیا توسط ابلیس این وسوسه بشه. So you can think of the devil is the thing that tempts us.
خب شما میتونید ابلیس رو به عنوان یک ماهیت در نظر بگیرید که باعث وسوسه شدن ما میشه. And we've already seen that we are tempted by our own inner thoughts. و خب تا اینجای کار اشاره کردیم که ما توسط خود امیال و افکار درونی خودمون هم وسوسه میشیم. And it is this tendency towards things that don't agree with God that all human beings have that tempts us. در واقع ما رو به جایی هدایت میکنه این وسوسه که باعث میشه ما کاری رو انجام بدیم که ضد اون خواسته خدا و برخلاف اون خواسته خداونده و باعث میشه که به ما بگه که خب یک چیزهایی که تو نداری و بقیه دارن رو تو باید در نظر بگیری و به خاطر همونی که وسوسه میشه که اونها رو داشته باشی. So we have to have these things. We have a need for food when we are hungry. در واقع خب بعضی از این نیازها رو کلا داریم. مثلا یکیش این نیاز به غذا خوردنه که اصلا در ذات و وجود ما به صورت فیزیکی و معنوی است که بهش نیاز داریم. So that can be a good thing. It stops us from starving to death. در واقع این یک چیز خوبی میتونه باشه. باعث میشه که ما خب اندازه کافی غذا بخوریم و یه وقتی دچار گرسنگی شدید سوء هاضمه نشیم و نمیریم. But it could also be a bad thing if it leads us to steal somebody else's food. ولی خب به این نکته هم توجه داشته باشید که این گرسنگیش امکان داره میتونه یک چیز بدی هم باشه. یه وقتی امکان داره از سر گرسنگی انقدر به یکی فشار بیاد که اون گرسنگی این رو هدایت کنه به سمتی که بره یک چیزی رو از یکی بدزده و بخوره. So in the wilderness, Jesus was tempted to turn stones into bread. خب در واقع در اون بیابان بیا آب و علفی که بود عیسی وسوسه شد تا بیاد اون سنگ رو به نون تبدیل کنه. And that's quite understandable. He had been a long time without food. He was very hungry. خب این در واقع تا حدی قابل فهم و قابل فهمیدنه به خاطر اینکه مدت زیادی رو در اون حالا بیابون بی آب و علف بود و خب گرسنه شده و نیازی داشت یک چیزی رو بخوره. But it would have been wrong for him to use the power of God for his own benefit. ولی خب برای عیسی اشتباه بود و عیسی مجاز نبود که از اون قدرتی که خدا بهش داده بیاد برای شکم و منفعت خودش استفاده کنه. And the other temptations in the desert follow a similar pattern. و در واقع وسوسه بعدی که عیسی دچار شد در اون صحرا به همین گونه در راستای همین وسوسه قبلی بود. So he is then tempted to, he imagines in his mind that he's in Jerusalem on top of the temple. و در واقع خب عیسی وسوسه شد و اون تصویر رو در ذهن خودش مجسم کرد که در رأس و در اون نوک معبد در جرودالسلام یا اورشلیم نشسته و به عنوان یک حالا رهبر کل همه ای داره دیده میشه. این همچین چیزی توی ذهن خودش تصور کرد. Throw himself down from the top of the temple and he would land safely on the earth and people would see that this was a marvelous miracle. Perhaps they would then follow him. ولی خب در واقع اومد اون بر اون تجسمش غلبه کرد و توی اون تجسم خودش رو از اون صندلی یا اون حالا اون جایی که بالاتر از همه نشسته بود در معبد خودش رو به پایین کشید و خب نذاشت که دیگران فکر کنن که این حالا خودخواهی درش وجود داره و میخواد که مثلا دچار اون امیال خودشه. It's a perfectly ordinary desire to do something that makes people want to follow him, but it would have been wrong. They'd be following for the wrong reason. خب در واقع این وسوسه این بود که
میتونست بیاد همه رو رهبری کنه، یعنی دچار وسوسه شد که رهبر همه شده و همه رو داره رهبری میکنه و همه ازش اطاعت میکنن، در صورتی که خب خودش میدونست به این شکل رهبری کردن یک کار غلطیه و حتی امکان داشت از اون آدمایی که اون رو اطاعت میکردن و رهبری میکردن یک کار غلطی میخواست که اونها هم میومدن همین کار رو میکردن و پیروی میکردن. And the third thing is he imagines a huge mountain from which you can see all the kingdoms in the world. و سوم چیزی که دوچار شد، این سوم وسوسه‌ای که دوچار شد این بود که یک کوه و یک قله‌ای بود که اگر بر فراز اون قله می‌ایستاد میتونست تمام پادشاهی‌های موجود در دنیا رو ببینه. Again, it has to be in his mind. There is no mountain from which you can see all the kingdoms in the world. خب باید تو ذهن خودش این رو میدونست که هیچ قله یا یک کوهی نیست که شما بر نوک اون بری و از اونجا تمام جهان و پادشاهی های ریز و درستی که در اون وجود داره رو بیایی تماشا کنی و به چشم ببینی. And the temptation is if you give in to your own wishes and just do whatever it takes, then you can rule all these. و در واقع وسوسه این بود که بیای اون چیزی رو که تجسم کردی و داری میبینی رو میل بهش داری رو بیای انجام بدی و بخوای که حالا بر تمام اونها سیطره پیدا کنی و فرمان روایی کنی. So the devil is the thing that tempts. خب ابلیس همون چیزیه که میاد وسوسه میکنه. We've already seen that we're tempted by what's inside our minds. ما در حال حاضر خب امروز دیدیم که ما توسط اون چیزی که در ذهن ما وجود داره و از اون نشأت میگیره میایم وسوسه میشیم. So the devil is inside us. It's the evil impulses of our mind. و خب خیلی مهمه که بدونیم که ابلیس جزء درونی از ماست و در ذهن خود ماست. Now, is there a sort of evil being, a bit like God, who tempts us to sin? خب حالا در واقع من خودم میخوام بپرسم یا حالا از شما بپرسم، آیا یک چیزی مثل یک حالا ابلیسی یا یک موجوداتی که امکان داره ببینید مثل این موجودات حالا شیطانی یا ابلیسی که شاید توی فیلم ها هم ببینید، آیا وجود داره که ما رو بیاد دست ما رو بگیره و به سمت گناه ببرتمون؟ People sometimes imagine something a bit like an angel which gives us evil thoughts. بعضی از مردم هستن که میان یه وقتایی یک حالا تجسماتی رو دارن، میگن که یک موجود شیطانی که حالا فیزیکی هم هست مثل یک غول یا یک مثل هیولاه میاد و تو ذهن ما یک فکرای بد و امیال بدی انتقال میده. Well, if such a being existed, it would be sinful. خب در واقع اگر همچین چیزی هم وجود داشته باشه خودش گناهکار هستش. And we've already seen that sin brings death. و خب ما بارها خوندیم در کتاب مقدس که خود گناه باعث مرگ میشه و اگر کسی گناهکار باشه همونطور که گفتیم این میمیره و خب مرگ به دنبالش میاد. So, for example, Romans chapter 6 and verse 23. برای مثال رومیان باب 6 آیه 23 من براتون میخونمش. زیرا مزد گناه مرگ است، اما عطای خدا حیات جاویدان در خداوند ما مسیح عیسی است. آمین. So you can't have a sinner that lives forever. این آیه داره به صورت مشخص به ما میگه که شما در اطراف خودتون یا در این جهان نمیتونید کسی رو ببینید که حالا هر موجودی میخواد باشه، اصلا و حتی این موجودی که اینا تصور میکنن مثل یک غول
شیطانیه. اگر کسی گناهکار باشه نمیتونه تا به ابد زندگی کنه و میمیره به خاطر اون گناهکاریش. So a devil that was like an angel would be a sinner and it would die. و حتی اگر طبق چیزی که اینا میگن اون شیطان یه چیزی مثل حالت فرشته هم بود یا یک موجود خارجی هم داشت، در واقع همین ابلیس یا همین حالا قولی که اینا میگن وجود داره، خب این پس باید میمرد اگر گناهکار بودی. گناهکاره که دیگران وسوسه میکنه و به خاطر همین این باید مرده باشه. So basically this word iblis, the devil, it's talking about our own minds. That's where temptation comes from. خب به طور کلی این اسم ابلیس یا مقوله که به نام ابلیس در کتاب مقدس وجود داره در ذهن خود ماست و قسمتی از ماست و ما رو به سمت انجام گناه وسوسه و هدایت میکنه. What about the word shaitan? حالا بریم نگاهی بندازیم به کلمه شیطان. Well, that's a Hebrew word. It comes from the Hebrew language. در واقع ریشه لغوی این کلمه از زبان عبری میاد. And it just means an enemy or an opponent. و در واقع معنی واقعی این حریف یا دشمنه. So let's give an example. حالا یه مثالایی در موردش بزنیم. So if we look in First Chronicles, chapter 21 and verse 1. اگر به اول تواریخ باب 21 آیه 1 نگاه کنیم، خب میتونیم یک چیزی در مورد این ببینیم. شمارش جنگاوران داوود. آنگاه شیطان بر ضد اسرائیل برخاسته داوود را برانگیخت تا اسرائیل را سرشماری کند. آمین. So we've got Satan here stands against Israel and persuades David to count all the people in Israel. اینجا میتونید ببینید که از شیطان صحبت شده که بر ضد اسرائیل برخاست و اومد داوود رو یه جورایی تحریک کرد تا اسرائیل رو بیاد، یعنی همون حالا سپاهی که وجود داشته حالا کلا اسرائیلی ها رو بیاد سرشماری کنه. And the law of Moses allowed the king to count the people in his nation, and they had to do it according to a certain method, and they had to count everybody. در واقع قانون موسی به اینها به پادشاهان هر حالا امتی تو امت خودشون اجازه رو میداد که بیان اون حالا امت رو سرشماری کنن، البته توسط متدی خاص که تعیین شده بود، نه هر جوری که دلشون بخواد. And of course it also meant they had to pay some tax, and so people didn't want to do it. و البته خب اون مردم یا حالا هم امتی که گفتیم که سرشماری میشدن در واقع توی آمار قرار میگرفتن و موظف بودن یک مالیاتی رو به این شاه یا پادشاه سرزمین خودشون بیان پرداخت کنن. And the law of Moses said if you don't join in with the counting, if everybody isn't counted, then there would be disease that would come and would go through the land. قانون موسی یا شریعت موسی میگفت که اگر شما به عنوان یک شهروند بیاین از این سرشماریه سر باز بزنید و به قول گفتنی به قول خودمون بیایم کلا این سرشماری و حالا داروغه‌ای که داره سرشماری میکنه که مالیات ها رو جمع کنه رو بیایم بپیچونید، شما در واقع گناه کردید. And on this occasion, the Israelites aren't all counted. The counting doesn't include 2 of the tribes. و خب البته این نکته هم بگم که قانون موسی میگفت که اگر این کار رو بکنن کسایی شهروندایی بیان این قانون رو زیر پا بذارن و بیان سر باز بزنن، باعث میشه که مریضی و
بدبختی و مریضی و بدبختی و چیزای اینطوری هم به حالا اون سرزمین وارد بشه. خب در این سرشماری که انجام شد اینا اومدن سرشماری کردن، ولی دو طایفه از حالا مردم رو، دو طایفه، دو قبیله رو اومدن از سرشماری معاف کردن و معاف بودن و سرشماری نمی شدن. So in verse 1 it's described as an opponent of Israel who gets David to count the people to see whether they are going to rebel against the command of God or not. خب در آیه 1 میبینید که شیطانه که اومد بر ضد اسرائیل برخاست و داوود رو تحریک کرد تا بیاد تمام مردم اسرائیل رو سرشماری کنه و تا ببینی که آیا مردمی هستن که بخوان حالا ما به قول خودمون زرنگ بازی در بیارن و بیان از زیرش در برن و از این سرشماری سرباز بزنن و از این قانون موسی سرپیچی کنن. Now, if we go to the other account of the same event, that's in 2 Samuel chapter 24. حالا اگر به دوم سموئل باب 24 بریم، what was book? That's it, chapter 24, verse 1 again. خب آیه 1 رو براتون میخونم از 2 سموئل باب 24. سرشماری داوود در واقع در مورد همین سرشماری داره صحبت میکنه. دگر بار خشم خداوند بر اسرائیل افروخته شد و داوود را بر ضد ایشان برانگیخته گفت برو و اسرائیل و یهودا را شمارش کن. آمین. So in the account in Chronicles, it says an adversary, Satan, stands against Israel. Here we find that adversary is God. در جای دیگه که البته همین دوم سموئله که داریم میخونیمش میبینیم در واقع همون چیزی رو که در تواریخ خوندیم رو داره تکرار میکنه، ولی این بار به جای واژه شیطان داره از خشم خدا صحبت میکنه که میگه اون خشم خدا بود که بر اسرائیل برافروخته شد و بر ضد اسرائیل اومد عمل کرد و ایستاد و اومد داوود رو تحریک کرد تا اسرائیل و یهودا رو شمارش کنه. And every time we read this word in the Old Testament, it simply means an enemy or an opponent. در واقع به طور کلی و ساده هر باری که ما این کلمه شیطان رو در عهد عتیق میخونیم معنای حریف و دشمن رو میده. And we find an example where an angel of God is an enemy to one of the prophets. و امکان داره حالا یک مثالایی رو ببینیم که حالا یا خشم خدا یا فرشته‌ای از خدا از سمت خدا برانگیخته شده تا بر ضد حالا قوم یا شخص یا کسایی عمل کنه. We get this word shaitan where that appears. و می‌بینیم هر جایی که حالا این حالا اکانتی باشه که داره از خشم خدا یا اون فرشته‌ای که از طرف خدا مأموره تا بیاد حالا کاری رو انجام بده بر ضد اون مردم گناهکار، می‌بینیم به اون کلمه شیطان برمیخوریم. And we even find one place where it says that Solomon, the king of Israel, had no enemy. و جایی هم هست که داره به ما میگه که سلیمان پادشاه اسرائیل هیچ دشمنی نداشت. And it uses this word shaitan. It says there was no shaitan at that time. و در واقع داره از این کلمه شیطان استفاده میکنه که میگه خب این هیچ شیطانی نداشت، که منظورش همون اشاره به دشمن و حریف. So in the New Testament, slightly different because that's written in Greek. در واقع تعبیر کلمه در عهد جدید کمی متفاوته به خاطر که به زبان یونانی هم نوشته شده. They needed a word for an enemy of the church. خب میتونیم به عنوان مثال به این کلمه شیطان نگاه کنیم که اومده به عنوان
دشمن کلیسا معرفی شده در اون زمان. Thank you. دوستان میتونید میوت کنید. برادر شما داریم صداتون میشنم، شما که It's okay, I've muted him. داره. So we're looking for what happens in Greek is that there are many different kinds of enemies. حالا چیزی که در خود زبان یونانی هست، در خود زبان یونانی به تعابیر و معانی زیادی برای کلمه دشمن وجود داره. So all the different words for an enemy are very specific. تمام معانی که ربط پیدا میکنه و مربوط به کلمه دشمن هست اینها خیلی خاصن. So you get antidikos, for example, which is means an enemy at law. برای مثال خب آنتیلیکوس رو داریم که این یک دشمنی بوده که البته یک دشمن قانون بوده، یعنی دشمنهای زیادی توی زبان یونانی وجود داره، هر چیزی اسم خاص خودش داشته. حالا امکان داشته دشمن قانون یه اسم داشته، دشمن چه میدونم آب و هوا یه اسم داشته، دشمن نمیدونم مردم یه اسم داشته. And there are lots of others. There's antikemai, which means an enemy who lives nearby. و برای مثال یه دشمن دیگه هم وجود داشته که اسمش آنتیکمای بوده که این یه دشمنی بوده که در نزدیکی شما زندگی میکرده. And the people who were writing the New Testament wanted something more general that referred to different kinds of enemies, enemies of God, enemies of people in the church, enemies of the church. در واقع مردمانی که در عهد جدید و در زمان عیسی و بعد از عیسی زندگی میکردن خب یک دشمن واحدی رو میخواستن تو به زبان لغوی که در اون زبانی که نوشتاری انجام میشه نوشته میشه فقط یک دشمن باشه، نه اینکه بخوان حالا بیان هر دشمنی رو مثل اون چیزی که از زبان خود یونانی وجود داره بیان جدا جدا این رو بنویسن. Well, there wasn't a word like that in Greek, so they used the word from Hebrew. و در واقع مشکل اینجا بود که اینا داشتن خب کتاب مقدس رو از زبان یونانی می‌نوشتن و در زبان یونانی هم یک دشمن واحد وجود نداشت. ما خودمون در زبان فارسی وقتی هر کی که دشمن باشه میگیم این دشمنه، فرقی نداره دشمن چی باشه. بس اینا نیاز داشتن که بیان به یک زبان دیگه ای که زبان عبری بود مراجعه کنن. چرا؟ چون در اون زبان یک تعریف واحد برای دشمن، کلمه دشمن بود. So, example in Matthew chapter 16. مثالشو میتونید در متی باب 16 ببینید. So Matthew 16 verse 23. متی 16:23. من براتون میخونمش. Perhaps better read chapter 20 verse 22 as well, just to get the context. Yeah. خب من 22 و 23 رو با هم براتون میخونم. اما پتروس او را به کناری برد و سرزنش کنان گفت دور از تو سرورم، مبادا که چنین چیزی هرگز بر تو واقع شود. عیسی روی برگردانیده و به او گفت دور شو از من ای شیطان، تو مانع راه منی، زیرا افکار تو انسانی است نه الهی. آمین. So Jesus has told his disciples that he's going to go to Jerusalem, he's going to be crucified. در اینجا عیسی به یارانش گفته بود که قراره به اورشلیم بره و اونجا قراره به صلیب کشیده بشه و قراره کشته بشه. Peter has said, no, you don't need to do that. پیتر از سر دوست داشتن خب بهش گفت که نه این کارو نکن، تو نباید این کارو بکن. And here Jesus turns to Peter and he calls him Satan. و اینجا عیسی از دست پتروس کمی عصبانی میشه و بهش میگه که مانع من نشو، تو داری اون رو شیطان خطاب میکنه. So he's saying that Peter is being his opponent at this time. و میتونید به وضوح ببینید که اینجا پتروس در واقع به اسم شیطان تعریف شده و اومده در این آیه و باب.
به خاطر اینکه داشت مانع و حریفی میشد برای عیسی تا عیسی نره و به اون اراده خداوند، اراده پدرش تن نده. But the word is used for Peter. It's not talking about some other creature. It's talking about Peter. ولی خب این کلمه‌ای که داره استفاده میشه اینجا به عنوان که وقتی میگه شیطان داره در مورد خود پتروس استفاده میشه و داره پتروس اینو میگه و در واقع کلمه دیگه ای رو بهش نمیگه. So first of all, Jesus is talking to Peter. خب اول از همه چی عیسی داره با پتروس صحبت میکنه. And he ends up saying, you're not thinking of the things that God would think, you're thinking the things that man would think. و داره بهش میگه این چیزی که تو داری به من میگی این یک خواسته خدا نیست، این که داری مانع من میشی، این خواسته خود توئه که نمیخوای من برم. So it's not talking about some other creature, he's talking about a man. This man is Peter. و میبینید که اینجا خب در مورد هیچ موجود دیگه‌ای صحبت نمیکنه و داره در مورد خود پتروس صحبت میکنه که این خود پتروس بوده که داشته مانع میشده که عیسی نره. And we'll just find one more example, which is in 1 Corinthians. میتونید تو اول قرنتیان هم یک مثالی در مورد این رو ببینید. Chapter 5 and verse 5. من براتون میخونمش با آیه 5 از باب 5 اول قرنتیان. این مرد را به شیطان بسپارید تا به نابودی نفس گناهکار روح در روز خداوند عیسی نجات یابد. آمین. Thank you. So this is someone who'd been doing something that was very wrong. اینجا خب کسی بوده که داشته کاری رو انجام میده که خیلی اشتباه. And Paul says, hand him over to someone who's going to oppose this. پولس داره میگه که این رو بسپارید به کسی که حالا میاد بر ضد این عمل میکنه. So that in the day of judgment, he may be saved from death. که به امید این که در روز قضاوت از مرگ ابدی نجات پیدا کنه. Now, if Shaitan was an evil being opposed to God, that's just the wrong place to send him, so that he will end up being saved. Could you repeat your sentence again? Right. If this Satan was an evil being opposed to God, then sending the young man to Satan would be the wrong thing to do if you wanted him to be saved. Yeah. خب در واقع اگر این شیطانی که اینجا ازش اسم آورده شده این یک موجود حالا بیرونی بود که بر ضد خدا بود و چیزی بود که کلا بر ضد خدا عمل میکرد، خب این پولس نمیگفت که این رو به این بسپارید و در ادامه نمیگفت که باشد که بعدش خب یه دعایی کرد، باشد که وقتی این کار رو میکنید در روز حالا قضاوت این گناهاش بخشیده بشه، یعنی و مرگ ابدی نگیره و زندگی جاویدان بگیره. پس میتونیم نتیجه بگیریم که این شیطان یک موجود بیرونی یا یک چیزی مثل حالا هیولا یا یک چیز اینطوری نیست. So we got this picture. Let's see what we've seen. We've seen that the devil is inside us. It's part of our mind that tempts us to do wrong things. خب یک مرور کوتاهی رو بکنیم. ما خوندیم که ابلیس جز درونی و از ذهن ما هست که میاد ما رو وسوسه میکنه و ما رو به سمت و سوق گناه کردن هدایت میکنه تا به واسطه اون گناه دچار مرگ بشیم. And we've seen that the word Satan means anything that opposes, any enemy or adversary or opponent. و خوندیم که خود شیطان به معنی حریف یا دشمنه،
که حتی میتونه یک شخص خوبی باشه یا یک شخص بدی هم میتونه باشه. در واقع معنیش اینه هر کسی که میاد ما رو از یک چیزی منع میکنه. امکان داره ما رو از یک کار انجام کار بد منع کنه و امکان هم داره از انجام یک کار خوب بیاد ما رو منع کنه. Now, sometimes both those words can apply to the same thing. بعضی وقتا این دوتا کلمه رو میتونیم برای معنی کردن یک چیزی به کار ببریم. هر دو اینها رو بعضی وقتا میتونیم به کار ببریم. Let's just have a look at how that works. بریم نگاهی بندازیم که چطور میتونیم این کار رو بکنیم. So, there we go. It's the things that can be referred to by the word Satan, shaitan. خب ببینید نگاهی بندازیم به اون چیزهایی که میتونه ربط داشته باشه و مربوط بشه به معنی و کلمه شیطان. روی اسکرینتون دارید میبینید. برادر جان لطف کردم و یک تصویر روی اسکرین قرار داد. So among them, the devil is an opponent to us. در بین اونها ابلیس وجود داره که ابلیس هم یک حریف و یک دشمنی میتونه برای ما باشه. But it's not our only opponent. We have many other opponents as well. و در واقع تنها حریف ما نیست. ما حریف‌های زیادی رو داریم در حالا اون یا در زندگی خود. So if we look at occasions where the Bible talks about God, we've seen one where God is an opponent to someone in the Bible. خب اگر به کتاب مقدس رجوع کنیم میبینیم که جاهای زیادی اومده حالا قصصی تعریف شده که خدا اومده بر ضد کسی عمل کرده یا حالا قومی و حریف اونها شده و اونها رو خب اومده جزا داده و نابود کرده. So the word shaitan was applied to God in that passage that we read, and there are others as well. و حتی میتونید ببینید که برای تعریف خدا هم از کلمه شیطان استفاده شده زمانی که اومد بر ضد یک قوم برخاست و سعی کرد اونها رو حالا یا امتحان کنه یا جزا بده. And there are places where angels of God are sent to oppose human beings doing the wrong thing. و حتی جاهایی در کتاب مقدس وجود داره و تعریف کرده برای ما که فرشته هایی از طرف خدا مأمور بودن و به حریف و دشمنی و بر ضد مردم قوم یا قبیله برخواستن و بعد اونها اومدن حبود کردن تا اونها مانع اونها بشن، اونها رو متوقف کنن یا حالا یه کارهای اینطوری بر ضد اونها انجام بدن. So the word shaitan can refer to the devil, or it can refer to good things, even God or an angel from God. پس میتونیم نتیجه بگیریم که کلمه شیطان امکان داره برای توصیف حتی خدا، فرشتگان و حتی ابلیس و حتی چیزهای خوب هم به کار بره. Right, so that has practical consequences. در واقع خب اینها یک عقوبت‌های کاربردی دارن. I think one of the most important of these is that it means we can't trust our own thoughts. یکی از اینها و یکی از این حالا نتایجی که میتونیم بگیریم اینه که ما باید به این نتیجه برسیم که ما به اون افکار و اون تصورات و امیال خودمون نمیتونیم اعتماد کنیم. We are very good at deceiving ourselves and telling us that something doesn't matter or it's the right thing to do when actually it's wrong. ما در واقع ذات انسان بودن خب خیلی مهارت داریم در اینکه بیم خودمون و نفس خودمون رو گول بزنیم یا به عنوان خودمون ما همیشه حالا ایرانی‌ها میگیم که سر خودمون رو کلاه بزنیم و امکان داره بدونیم یه چیزی غلطه
ولی چون میل انجام اون رو داریم میایم سر خودمون رو کلاه میذاریم و گول میزنیم خودمون میگیم نه که اشکالی نداره که ما خیلی کلا انسان تو این کار خیلی خوبه. So if we look in Jeremiah chapter 17 verse 9. اگر به ارمیا نگاه کنید Over Hivsdain or Eremia. ارمیا باب 19 آیه 9. Boba Hivsda, I know. آها باب 17. خب من براتون میخونمش این آیه رو. دل از همه چیز فریبنده تر است و بسیار بیمار، کیست آن را بشناسد؟ آمین. So it's warning us that the human internal thoughts are liable to lead us astray if we're not careful. در واقع داره به ما میگه که اون خب ذات درونی ما و اون خواسته ها و امیال خودمون، حالا اینجا داره به دل اشاره میکنه، از همه چیز فریبنده تره و باعث میشه که ما رو به گناه بکشون اگر مواظب نباشیم. And it says that the heart is more deceitful than anything else. و داره میگه همین دل که حالا قلب هم بهش داره اشاره میکنه برادر جان الان، میتونه از هر چیزی در این دنیا فریبنده تر باشه و ما رو بیشتر فریب بده. So there's nothing outside you that is more likely to lead you to do wrong things. و در واقع هیچ چیزی خارج از این قلب و خارج از اون دل شما وجود نداره که به اندازه این دل و قلب شما فریبنده باشه و بیاد شما رو گول بزنه و وسوسه کنه و به سمت گناه بکشه. So when you're thinking, I'd like to do something, you need to just think again, am I making an excuse for myself or is it really the right thing to do? و در واقع زمانی که شما میایید به فکر میافتید و فکر میکنید که من باید این کارا رو برام انجام بدم، باید یه لحظه استاپ کنید و از خودتون بپرسید که آیا این کاری که من میخوام انجام بدم آیا کار درستیه یا کار غلطیه. So let's summarize what we've seen. خب بیا خلاصه بندی کنیم که امروز چه چیزهایی رو یاد گرفتیم بشه اشاره کرد. The first thing we saw is that sin is breaking God's law and it leads to death. اولین چیزی که ما خوندیم اینه که گناه میاد اون شریعت و قانون و معیارهای خدا رو زیر پا میذاره و میشکنه و ما رو به سمت مرگ هدایت میکنه. And the second thing we saw is that the temptation to sin comes from inside our minds. و دومی چیزی که بهش اشاره کردیم اینه که وسوسه شدن برای انجام گناه از درون ذهن خود ما نشأت میگیره و تراوش پیدا میکنه. And finally, the important thing is before we do something, we should think whether we're really doing the right thing or not. و نهایتاً اینه که ما هر وقت که میل به یک چیزی داریم و میخوایم یک کاری رو انجام بدیم باید ببینیم که فکر کنیم آیا این غلطه یا درسته. So thanks for listening and thanks for translating. ازتون تشکر میکنم برای گوش دادن. No problem, sir.